دوستان سلام، خوش اومدید به زیپولوکس. بنده فیزی هستم، مشاور خرید شما. امروز میخوایم با هم یکی از خاص‌ترین و نایاب‌ترین مدل‌هایی که تو مجموعه موجوده رو بررسی کنیم. مدل کلکسیونی سال 2023. این محصول لیمیتد ادیشن 2500 عددی هستش. یعنی از 9 میلیارد جمعیت زمین فقط 2500 نفر میتونن مالک این شاهکار باشن. این محصول به مناسبت 100مین سالگرد هنر آرت دکو تولید شده و با بدنه آرمورکیس. همونطوری که هممون میدونیم بدنه های آرمورکیس 1.5 برابر سنگین‌تر و ضخیم‌تر از مدل‌های کلاسیک هستن. تکنیک اجرایی این محصول تکنیک 360 درجه هستش که در اطراف محصول تراش‌های طلایی شکل 360 درجه رو می‌بینیم که قسمت‌هایی که تراش خوردن روکش طلا شدن و با این نگین سواروفسکی جذابش. به اتفاق هم بریم سراغ زیبایی‌ها و صدای درب این محصول نایاب و شگفت‌انگیز.